رسیدیم تنگه چوگان. پشت سرم رودخونه است. حالا اینجا نقش برجسته ها رو بهتون نشون میدم. اگه تونستیم و اجازه دادن یه تصویر هوایی از این قلعه بالایی که یه محافظ بوده برای شهر بیشاپور اینم بهتون نشون میدم و نقش برجسته های اون طرف رودخونه هم هست که اونا رو با هم دیگه بریم میبینیم. این نقش برجسته تقریبا بالاش تخریب شده. سمت راست شاپور اول هست و سمت چپ هم اهورامزدا هست که این نقش برجسته هم نقش برجسته پیروزی و هم نقش برجسته تاجگذاری شاپور یکم هست. اون کسی که زانو زده جلوی اسب شاپور فیلیپ عرب هست و اون کسی هم که زیر پای اسب شاپور هست گوردیانوس هست و زیر پای اسب اهورامزدا هم اهریمن هست که تخریب شده متاسفانه دیگه اونجور که باید مشخص نیست. این نقش برجسته اولین نقش برجسته هست که توی تنگه چوگان ساخته شده قبل از اینکه شهر بیشاپور ساخته بشه. حدوداً سال 244 میلادی احتمالاً این نقش برجسته ساخته شده. دقتی که استفاده کردن توی ساخت این نقش برجسته ها رو ببینید. دست فیلیپ عرب، اون خنجری یا شمشیری که اونجا بوده، لباسش و گوردیانوس هم که دستش گذاشته زیر سرش، شنلش هم اینجا حتی مشخصه. یه سری نقاشی هم از نقش برجسته ها هست که یکی از دوستان عارف عزیز داره کتابش رو انشالله به چاپ میرسونه، زحمتش رو کشید. چند تا از این نقش برجسته ها که تصویرشون رو کشیده بود ازش گرفتم، حالا براتون میذارم اینجا. این نقش برجسته هم دومین نقش برجسته پیروزی شاپور یکم هست که توی تصویر میبینید. این وسط شاپور هست، اون کسی که زانو زده باز فیلیپ عرب، کسی که زیر پای اسب شاپور هست گوردیانوس هست و این یکی والریان هست که اسیر شده. فیلیپ عرب درخواست صلح کرد، 500,000 دینار غرامت داد به شاپور و والریان هم که اسیر شد. اون بالا یه فرشته بالدار هست که فرشته پیروزی بهش میگن. این سمت هم این دوتا شخص پارسی هستن که این یکی که کمی کلاهش جلوتره احتمالاً یکی از پسرای شاپور هست. یه چیز جالبی که توی نقش برجسته هست، همشون روی نوک انگشتاشون وایسادن اگه توجه کنید، که نشون میده اینا همه در حال راه رفتن بودن و تازه رسیدن به پیش شاه. واقعا بی‌نظیره. این قسمت مشخصه که روی نوک انگشتاشون وایسادن. باز اینجا قسمت هم یه سری افراد پارسی دیگه هستن که ببینید دستشون هم آوردن بالا و انگشت اشاره رو خم کردن که این حرکت گفتم قبلا نشونه احترام بوده توی دوره ساسانی. توی این تصویرم 2 نفرشون باز از پسرای پادشاه هستن، کلاهشون رو به بالا هست و یکم خم شده رو به جلو. این 2 نفر، این و این، باز پسرای پادشاه هستن. این همون احترامی که گفتم، از نزدیک ببینید انگشت اشاره رو خم کردن.
سمت اون ور تنگه 4 تا نقش برجسته دیگر هم بهتون نشون میدیم. باید چیکار میکنی؟ آقا خوراکی که برامون نمیخری، پسته خونه آوردیم که اینم رفی. چه طبیعتی داره. هرچی از زیبایی این طبیعت تنگ چوگان بگم واقعا کم گفتم، بی‌نظیره. البته توی اسفند و اوایل فروردین اگر بارش خوبی توی زمستون و پاییز زده باشه اینجا عالی میشه. اولین نقش برجسته این قسمت باز نقش برجسته پیروزی شاپور یکم هست که این قسمتش شاپور هست که دست والریان رو گرفته، فیلیپ عرب زانو زده، گوردیانوس هم که زیر پای اسب شاپور یکم هست و پشت سرش افراد پارسی هستن، روبروش یه سری افراد حالا یا از روم هست یا باز از پارس هستن که بی‌نظیره. این نقش برجسته یکی از پرتعدادترین افرادی است که ساخته شده. این قسمت شاپور هست، این پشت سر باز یه سری افراد پارسی که این 2 نفری که اینجا هستن کلاهشون نوکش رو به جلو است، باز از پسران پادشاه هستن، شاپور یکم و افراد دیگه. یه چیزی هم اینجا بهتون نشون میدم، این خطی که اینجا کشیده شده توی این نقش برجسته این مربوط به کانال آب بوده. دقیق مشخص نیست که چه سالی این کانال درست شده و اینجا کنده شده، ولی یه نقاشی از فلاندن هست قرن 18 میلادی اومده بود از این نقش برجسته های نقاشی کشیده. حالا نقش برجسته جلوتر هست، اونو بهتون نشون میدم، نقاشیشو هم میذارم. این نقش برجسته مربوط به نقش برجسته پیروزی بهرام دوم بر اعراب هست که سمت چپ بهرام دوم سوار بر اسب، سمت راست هم 1 نفر پارسی و پشت سر اون اگه توجه کنید چند نفر عرب هستن که از شکل پوشششون مشخصه و چند تا شتر هم که بالای نقش برجسته کشیده شده. این نقش برجسته مربوط به تاجگذاری بهرام یکم پسر شاپور یکم ساسانی هست. سمت راست بهرام یکم و سمت چپ هم که اهورامزدا است داره حلقه قدرت رو به بهرام یکم میده. پشت سر بهرام یکم هم یک کتیبه هست که معنیش این هست که نوشته این تصویر ستایشگر مزدا بهرام شاه شاهان ایران و غیر ایران هست که توی دوره نرسه اسم بهرام رو خط زده و نرسه اسم خودش رو نوشته. نرسه هم برادر بهرام یکم بوده، یعنی هر دوتاشون پسر شاپور یکم بودن که به خاطر همین اختلافاتی که بر سر پادشاهی داشتن این کار رو انجام داده که این قسمتی که اسم بهرام یکم نوشته شده بوده رو خط زده و اسم خودش رو نرسه نوشته که بعد از بهرام سوم نرسه پادشاه میشه. این نقش برجسته هم نقش برجسته بهرام دوم است، آخرین نقش برجسته‌ای که این قسمته نسبت به نقش برجسته های دیگه یک کمی برجستگیش کمتر، دقتش هم به نظرم کمتر بوده. حالا نمیشه رفت بالا. اینا اون شخصی که وسط هست بهرام دوم هست، پشت سرش هم افراد پارسی هست که دستشون هم آوردن بالا و احترام دارن میذارن به پادشاه. سمت راست هم که یه سری افراد دیگه هستن که اسیر هستن احتمالاً، چون دستاشون بسته است و آوردنشون در حضور شاه.
تو این تصویر اون کانال یا آبراهی که کنار کوه درست کردن کاملا مشخصه. آب رو از چشمه ساسان توی این کانال هدایت میکردن و میبردن تا دشت پایینی که توی این مسیر متاسفانه 3 تا از نقش برجسته ها رو تخریب کردن تا بتونن این کانال رو درست کنن که تصاویرش رو دیدید. دقیقاً مشخص نیست که چه زمانی این کانال درست شده، ولی زمانی که فلاندر اومده از اینجا بازدید کرده، نقاشی نقش برجسته بهرام دوم رو کشیده. سال 1840 تا 42 اومده بوده ایران فلاندر. توی این نقاشی که الان دارید میبینید فقط قسمت بالایی نقش برجسته رو کشیده و قسمت پایینیش اون آبی که توی این کانال رد میشده رو به تصویر کشیده. یعنی اون زمان هنوز از این کانال استفاده میشده و قدمت این کانال پس برمیگرده قبل از سال 1840. الان خدا رو شکر کامل این کانال برداشته شده تا آسیب جدیتری دیگه به این نقش برجسته ها وارد نشه. اومدم بالا که از نزدیک این کانال آب رو هم بهتون نشون بدم. اینجا دیگه کاملا مشخصه. دقیقاً روی نقش برجسته ها رو هم همین کار انجام دادن. سمت چپش رو این سنگچین رو درست کردن و چسبوندنش به این دیواره و این کانال رو درست کردن و آب رو انتقال میدادن به دشت که کشاورزی و باغداری کنن. این هم به خاطر اینکه رودخونه روی دشت سمت راست سوار نبوده، آب رو از اینجا انتقال دادن. این آبی هم که داره میاد از چشمه ساسان داره میاد، بالاتر هست که همین کانال آبی که گفتم یه مقداری از آب چشمه رو از این بالا رد میکردن و میبردن پایین برای آبیاری درختاشون و حالا باغ‌ها. این هم یه قسمت دیگه از چشمه که میاد وصل میشه به رودخونه شاپور و از کنار شهر بی شاپور رد میشه. آقا دمت گرم برای تصاویر هوایی که گرفتی. 3 روز اذیتت کردیم ولی چیکار کردی؟ تموم شد دیگه ویدیو. بنگ چوگان آثار باستانیش رو بهتون نشون دادم توی این 2-3 تا ویدیو اخیر و امیدوارم که خوشتون اومده باشه و لذت برده باشید و حتما تشکر کنید بذارید همه ببینید. آره واقعا ما هم فقط یعنی این 3 روز زحمت کشیدیم برای اینکه تمام دنیا بتونن بنگ چوگان، فارس، شیراز رو بهتر بشناسن. لطفاً هم ببینید هم منتشر بکنید. واقعا یه چیزی هم که با الان یادم اومد بگم، کل ویدیوهایی که من تا الان درست کردم همشون زیرنویس انگلیسی دارن. اگر آشنایی حالا دارید یا دوستی دارید که انگلیسی زبانه حتما براش بفرستید. به چند تا زبان دیگه هم هست که اونا هم خدا رو شکر خوب ترجمه شده، فرانسه، سوئدی، آلمانی و چند تا زبان دیگه. منتظر ویدیوهای جدیدتر باشید. تا ویدیو بعدی فعلا.